سردار سلیمانی رو. الان شنیدید بعضی میگن آقا این پولا چی میبرن توی سوریه خرج میکنن؟ واقعا این آدم احمقیه. ما به ازای هزینه هایی که در سوریه و عراق کردیم 10 برابرش رو به دست میاریم. عزیز من، ما همین الان بابت کمک هایی که به سوریه کردیم داریم از معادن فسفات صادرات انجام میدیم. خوب نیست آدم اینا رو گفته بشه. ما یکی از شروط ما این بوده که برای کمک این که ما بندرگاه گرفتیم تو دریای مدیترانه. الان ما یه بندر تو دریای مدیترانه داریم، میتونیم اونجا واردات انجام بدیم، صادرات انجام بدیم از اونجا. بندرگاه در اختیار کامل خودمونه. نیروی پایگاه‌های ما میتونیم اونجا داشته باشیم، نیروی نظامی میتونیم داشته باشیم. 3 تا آبراه بزرگ دنیا رو الان ما میتونیم ببندیم. تنگه هرمز، باب المندب، کانال سوئز. بله ما حتی کانال سوئز هم دسترسی داریم. حتی اقتصادی هم میصرفید شما در سوریه و عراق باشید. ما هر چقدر پول خرج کردیم تو عراق گرفتیم. ما این حرفا چیه میزنن بعضی؟ اگه تو تجارت $2 گیرت میاد اینجا $10 گیره. نتیجهش چیه؟ نتیجهش اینه که ما همین الان پارسال $7 میلیارد صادرات به عراق داشتیم. برای چیه؟ به خاطر اینکه اونا باید اتفاق بیفته. ما نجاتتون دادیم. اصلا تو عراق چیزی تولید نمیشه. هر چی میریم اونجا یا ایرانی تولید